و سوال دیگری به ما شده است که یکی از برادران گفتند که سلفی چی گفتنی گپ است، یعنی سلفی چی معنی دارد؟ برادران عزیز، سلف معنایش پیش گذشته، یعنی علماهایی که در صدر اسلام، اول اسلام به مانند صحابگان، تابعین و تبع تابعین گذشتند، این را سلف گفته می شود. و هر کسی که به اونها خود را متابعت و پیروی می کند و می گوید که من قرآن و سنت را به واسطه علما، به واسطه تابعین، تبع تابعین می گیرم، که ابو حنیفه هم به تبع تابعین داخل میشن رحمت الله علیهم اجمعین و رضی الله عنهم، این را بعضی از علما سلفی گفتند و بعضی از علما مؤمن گفتند و بعضی از علما چیزی دیگر گفتند. فرقی ندارد، لا مشاهد فی الاصطلاح، اما انا این معنای کلمه سلف و سلفی است. اما امروز افسوس که کلمه سلفی را دشمنان اسلام به دیگر معنا استفاده میبرند. خصوصا رافضه ها امروز در بین مردم تاجیک کلمه سلفی را همچون دشمن دین به استفاده برده اند. گویا که کسی که سلفی است این یک گمراه است و یک انسانی از اسلام دور و دشمن دین است و این همه تهمت و بهتان نسبت اهل سنت و الجماعت است. بارک الله فیکم. اصلا از کافتکام و از بد کردن این کلمه ها دور شوید و لشکری بیفکرانه رافضه نباشد. بارک الله فیکم. سلف صالح چی معنی داره؟ سلف صالح همون صحابگان، علمای متقدمین هستند. سلف صالح یعنی علماهایی که پیش گذشته اند و صالح هستند، اونها درست و صحیح و عقیده های خوب دارند، این را سلف صالح گفته می شود. بارک الله فیکم برادران و خواهران عزیز. این یک چند سوالی بود که مختصرا به شما جواب دادیم.